بیرق افغانستان داخل پول برکس است. افغانستان گفته بود که ما متحد روسیه هستیم. یک نوع بی‌ارزشی است که مردم افغانستان به ارزش ساختن. 36 رهبر دنیا میره ولی افغانستان که جایی نداره در اونجا. مردم گوسفندی ما هیچ چیز نمیفهمن. تمام سوشال میدیا را گرفته که بیرق افغانستان داخل برکس است و این همه یک افتخار میدونن، در حالی که نمیفهمن این کم زدن افغانستان است، در حالی که نمیفهمن این نادیده گرفتن افغانستان است، در حالی که نمیفهمن از حاکم افغانستان دعوت نشده بود، در حالی که نمیفهمن از مردم افغانستان اونجا دعوت نشده بود، در حالی که نمیفهمن این یک نوع کوچک شماری است. این افغانستان تا به حیث یک کشور به حیث یک چیز نمیشناسن. اما قسمی که میبینین روسیه بدون از اینکه از افغانستان کسی پرسان بکنه بیرق افغانستان میزنه و نام از امارات اسلامی را امضا میکنه، نوشته میکنه. یعنی به این معنی است که برکس به شکل رسمی میگه که ما افغانستان اصلا به مثل یک پشه حساب نمیکنم و تمام قوت و فلان و بسمدانش هم هیچ میگیرم، هیچ کسی نیست. 36 رهبر دنیا در این کنفرانس وجود داشت. از آن روسیه بود که از افغانستان هیچ کسی نبود، نه از دولت قبلی، نه از حاکم فعلی هیچ کسی نبود، نه از مردم افغانستان هیچ نمایندگی، هیچ چیزی نبود. و در اخیر بیرق افغانستان داخل پول برکس است. یعنی روسیه میگه بخواین نخواین برکس داخل افغانستان قانونی است. آیا افغانستان گفته بود که ما متحد روسیه هستیم؟ آیا افغانستان قبول کرده بود که بله برکس داخل افغانستان میایه و ما قبولش داریم؟ آیا مردم از شما خواسته بود که بیاین و برکس داخل افغانستان بیارین یا نه؟ فهم حتی اسکناسی که چاپ کردن فعلا خوب اسکناس نیست که فقط رونمایی بوده، یک نمونه بود که نشان داد. یعنی در نمونهش آوردن بیرق افغانستان داخل ساختن. از کی اجازه گرفتن؟ و مردم ما هنوزم در خواب غفلت هستند. مردم گوسفندی ما هیچ چیز نمیفهمند. فقط اینکه بیرق افغانستان اونجا درد شده به این معنی نیست که افغانستان ارزش پیدا کرده. یک نوع بی‌ارزشی است که مردم افغانستان به ارزش ساختن. کی گفته بود که برو بیرق افغانستان در اینجا بگذار؟ چرا ما را قدر حقیر میشمارین؟ چرا قدر ما را ضعیف میشمارین؟ به حیث یک انسان باید پرسیده میشد که حریم خصوصیت است، بیرقت است، مربوط افغانستان میشه، باید پرسان شود. وقتی که در یک پول در یک جای حق میشه نوشته میشه باید پرسیده شود که میخواین این کار شوی یا نه. روسیه افغانستان هم یک کشور بدون سرپوش، بدون حاکمیت، بدون هر چیز دانسته عکسش داخل برکس انداخته ولی از خودش اجازه نگرفته. حقیر شمردن است. یعنی اگه میگه خوشدار ندارین برکس در کشورتان خواهد آمد، خوشدار ندارین باید قبول بکنین، چیزی که ما میگیم. اما قسمی که چندین سال پیش گفته بودن و اما قسم فعلا هم میگن. 36 رهبر دنیا میره ولی افغانستان که جایی نداره در اونجا. مردم پشت پرده را نمیفهمن، فقط پیش پرده را میبینن که چی گپ است. ولی بریم در مورد برکس بخونیم که برکس چی است و چی کارا انجام میده. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. امروز قصد دارم که در مورد یک گروه اقتصادی مهم به نام برکس صحبت بکنم. این گروه شامل 5 کشور بزرگ نوظهور اقتصادی است که با هدف ایجاد توازن در قدرت جهانی و مقابله با نفوذ دلار تشکیل شده‌اند، یعنی ضد دلار هستند. این کشورها عبارتند از برزیل، روسیه، هند، چین و آفریقای جنوبی میباشد که بی برزیل است، آر روسیه است، آی هند است، سی چاینا یا چین است و اس هم آفریقای جنوبی میباشد، یعنی ساوت آفریقا. برکس چیست و چرا این کشورها با دنبال همکاری اقتصادی هستند؟ مخفف نام کشورهای برزیل، روسیه، هند، چین و آفریقای جنوبی است. این کشورها در مجموع بخش بزرگ از جمعیت و تولید ناخالص جهانی را تشکیل می‌دهند و هدف اصلی آنها ایجاد اتحاد اقتصادی و سیاست برای کاهش وابستگی به ارزهای غربی به دنبال تقویت برکس، مخصوصاً دلار آمریکا و یورو میباشد. تجارت داخلی و تبادلات مالی میان این کشورها است تا وابستگی به ارزهای غربی کمتر شود. تاثیر برکس به دلار چیست؟ در تلاش است تا با ایجاد یک ارز مشترک یا برکس تقویت ارزهای ملی خود وابستگی به دلار آمریکا را کاهش دهند. اگر این کشورها موفق شوند، تقاضا برای دلار در سطح جهان کاهش پیدا می‌کند که می‌تواند به تضعیف ارزش دلار منجر شود. این تغییر ممکن است باعث شود که سایر کشورها نیز به دنبال کاهش وابستگی خود به دلار باشند و به این ترتیب جایگاه دلار به عنوان ارز غالب جهان زیر سوال برود. آیا برکس تأثیری بر یورو خواهد داشت؟ بله، اگر برکس موفق به ایجاد یک ارز مشترک یا تقویت تبادلات با ارزهای غیر غربی شوند، یورو نیز ممکن است تحت تاثیر قرار گیرد. از آنجایی که یورو نیز یک ارز مهم جهانی است، کاهش نفوذ دلار به نفع یورو نیز خواهد بود. با این حال این موضوع به میزان موفقیت برکس در ایجاد یک سیستم مالی جایگزین بستگی دارد. تولیدات و تجارت کشورهای برکس چگونه به این طرح کمک میکنند؟ کشورهای برکس با دارا بودن بخش بزرگ از تولیدات جهانی مانند نفت، مواد معدنی، کالاهای کشاورزی و تولیدات صنعتی می توانند
بخش بزرگ از نیازهای یکدیگر را برآورده کنند و کمتر به واردات از کشورهای غربی نیاز پیدا کنند. این امر میتواند باعث تقویت تجارت میان این کشورها و کاهش نفوذ اقتصادی غرب بر بریکس شود. خبرهای اخیر در مورد ولادیمیر پوتین و تاثیر از او برای بریکس و بازارها چی است؟ ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه اخیراً اعلام کرده است که روسیه با دنبال جایگزین دلار در مبادلات تجاری خود است و خواهان ایجاد یک ارز مشترک میان کشورهای بریکس است. این خبر نشان میدهد که عزم جدی روسیه برای کاهش وابستگی به دلار و تلاش‌های تقویت ارزهای ملی است. اگر روسیه و دیگر اعضای بریکس موفق به عملی کردن این طرح شوند، اقتصاد جهان با تغییر بزرگ روبرو خواهد شد. بریکس در اصل میتونه که جایگاه دلار به چالش بکشه. یعنی که اگر بریکس به جی تی پی یا امو تولید ناخالص بریکس 31% است و از جی 7 فکر کنم سال گذشته دیدم 1% کمتر از اینا بود. جی 7 اما منظورم از امریکا و اروپا و 7 قدرت بزرگی که از فعلا. و همون قسمی که براتون گفتم اگر پروژه از اینا موفق شود میتونه که دلار و یورو را به چالش بکشانند. و همون قسمی که یادتان باشه استارلینک انگلیس زمان مثل دلار در روی دنیا ارزش داشت و پشتیبانی بعضی پولا بود. همون قسمی که استارلینک رفت دیگه به جایش دلار آمد، شاید که دلار هم از بین بره به جایش دیگه چیزا بیاد. یا شاید هم بریکس باشه و شایدی آخرین نفس‌های دلار است. همچنان یورو. آیا شما فکر میکنین که با وجود آمدن بریکس و با بازار آمدن بریکس میتونه که دولت امریکا را و دولت غرب و شکست بکنن و پولای از اینا را به ارزش بسازن؟ حتما در کامنت برای من نوشته بکنید و به خاطر ویدیوهای بعدی حتما ما را فالو داشته باشید.